دوستا و قومای گل سلام. ما یک ویدیو کست نشر کرده بودم. عنوان از این ویدیو بود چرا آزرہ کی قصد بی غرض است او را کس داشی غرض میگیره. مثلا ما منیزو کوشش کرده بودم که ریزنینگی از خود کسته بگم و منیزو ما کمپیر کرده بودم آزرہ را قد مردمایی که از اسرائیل است. شما خودتون خبر هستین اون مردم کسته ولی نیوز کلو است و حساسیت هم شده در منی پوری دنیا کسته چرا که 2 سال تقریبا منی نیوز کی بیچلی خامخا حساسیت شده هم منی مغرب هم منی مشرق کسته و چرا که تمام روز منی نیوز است و گفتم باوجود که اونا قص حساسیت زا شدن قص مردم حساسیت درند درباره از موضوع کسته اونا آزادانه در دنیا میگشته. حتی مثال انډیا را دادم که مطلب یک کپل انډیا کسته از اون چې مطلب اونا رپورټینګ کردن که مطلب سالانه 30,000 نفر از ناکسته اونجا مورن و اونا حتی لوکل کیفه خور چینج کردن، خوراکار چینج کردن، روزای احمزنار کسته سلیبریت مونن یا کرتا مردمان لنگویج یاد کردن وغیره وغیره کسته. آزرہ در مقابل شی باوجود از که مهنت نن تلاش نن کوشش مونن ملکا کسته قلقت زده در کنچ برو بدرنه حتی هم مذهب و هم زبان شی هم کسته مثل ایران وری هم مذهب و هم زبان چسته. در پاکستان کی قزمته آزرہ برای پاکستان کسته مفید از هر لحاظ کسته. یک از مفیدترین اقوام پاکستان آزرہ است و خو مثال شسته یا در استرالیا و امریکا هم کسته چیزش کسته نه برو بداشته. به هر حال شما میتونید تفصیل شما از ویدیو گوش کنین. در جواب ازو کسته در زیر ازو کسته یک از قوما از مو کسته در نامی حسینی که غالبا کسته اینا در استرالیا میشنن. اینا کسته یک کامنت کردن بس چرا اینا 2 کامنت کردن بس ما کسته کامنت های نار کسته میخوانم بس ما کسته امو ریشنیل از خود خور جواب از خود خور کسته مگم بس دمنیزی شما گویت نو چیز یاد نمیکنن دیگه مطلب موستلی گاسپینگ است و از یه تایپی ویدیو کسته واقعا ما خوش ندارم چرا که واقعا کسته تایمی قوم را کسته زاینه تایمی شمور کسته زاینه لیکن بس مجبوری دیگه قوما که اگر گو اعتراض کرد ما باید حق از نامشی که ما باید جواب بدم. اگر مطلب که اعتراض مطلب موضوع اعتراض معلوم شد که اعتراضی قومی است مطلب این چی کسته بس چرا که مطلب برحال ما که جواب دادم شاید برشم زیاد خلاص سرشم خلاص شنه که ما میخوایم چیز بگم. خب ما اول طرفی کامنت از نمیخوان نه 2 کامنت لکای کده منی اول کامنت لکای کده مگه خداداد آزرہ از اسرائیل بسیار متاثر معلوم میشه و مگه جنایت از اینا را مردم د غمش نیه چون که اینا سرمایه دار است. خلاصه ویدیو ازی قوما از مو تمام فوکس شی بله اقتصاد است و برای بهتر اقتصاد هم هر قسم ذلیل کار را انجام بدین جایز است. مطلب ما میخوایم که شما جاج باشین. ما گو کامنتری دیگه کسته نمونم ما ایگو گبی تر گو چیز رو تر پروموت کدوم که شما رو گفته باشم که شما از خاطر اقتصاد خود ذلیل باشین یا ما همیشه کسته گب از چیز زدم گب از علم زدم. شما رو چیز گفتم بارن کسته از پشت علم بگشتین و یک علمی که واقعا علم باشه نه. مثلا بعض مردم کسته یک بلوک چیزا را کسته در نام علوم مردم رو میگه که مردم پرومور خو میزنه آخرش نتیجهش کسته زیرو پروداکتیویتیش زیرو. لیکن ما میگم شما یک علم یک هنر یک اسکیل بگین که از روش مگو کار باشه برای جامعه کارآمد باشه یک چیزی که دیماند داشته باشه برایش کسته. همزو خاطر ما از پشت اسکیل میگشتم و ما میگم های اسکیل یک اسکیلی که یعنی پیشنه ویدیوی ما مطلب ایز چیزا ما پورا ویدیویم کسته د پیشم ایز ریکارد پرتاو دیگه ما گفتم گو سیت اسکیلی که مطلب کسته بریزو کسته بر شمور کسته 20 سال 25 سال 30 سال کسته شمور بیلگه و او قدر مطلب مهارت منیزو زیاد باشه او قص چیزا درس باشه که بسیار کم مردم کسته دزو لیولی مهارت برسه. همیشه گبز ما میبدن گفتم اگر علم حاصل بورن دیگه تا انتهاش اگر اسکیل حاصل منی اسکیل دیپ شین دیگه یک سیتای اسکیلز حاصل کن که دیگه مردم شما نرسه باز شما کسته بازمی گبی هیومن کپیتال کسته ما درو همیشه زدو ما کی قوم خور کسته دعوت دادم طرف زلالت گفت شما رو گفتم اگه کارای ذلیل کنین یا کارا کنین ذلیل چنین باز خاطر روزو که اقتصاد کنین مطلب ما کج گفتاری یا قوم از خاطر زنم که بله الزام ما دقیقا الزام از خود خونیم لیکن گبر اگر تو یک گب یک انسان را کسته تو باید حق انصاف میست که یک انسان متر که گفته هم تر که یک ترویج منه تو باید متر بگی. مثلا اگر ما
گفت شما را ترویج وقتی که شما تزیه ترویج نمونه که مطلب شما ذلیل کار کنی، بزگو کس میگه نه یار تو ترویج نک تو ذلیل کار کنی، صرف برای اینکه که مطلب ما چر کی گبا میزم که اونا کست مطابق نریتیو ازو فیت نمایه، مطابق عقیده یک آدم فیت نمایه، بزو که مطلب گب از مرا اگر کل کجمونه ای خو مطلب چیز است، مطلب غلط بیانی دیگه، یک بهتانه که تو د پای انسان کست میزنی. به هر حال بس دوست مکسته مگه که خلاصه ویدیوی ازی قوما از ما تمام فوکس شی بله اقتصاد است، ایگه بسیه ما تمام فوکس ما یک بله اقتصاد است و وجهش ما شمار مگم چر است و برای بهتر اقتصاد هر قسم ذلیل کار را انجام بدین جایز است. اینی کبشی بهتان است، بهتان ما مطلب خز پابندی مذهبی چیزا نیستم، راست که بگم ما کسته اخلاق را از عقل قبول دارم، ما کسته کورکورانه والا کسته عقیده قبول ندارم، لیکن این قوما از ما مذهبی آدم معلوم میشه و مطابق مذهب بله گو انسان بهتان زد و گناه کبیره. خب به هر حال ما دزوش کار ندارم، بس مگه دیوم این قوما از ما د خواب خرگوش است، شاید ما گفته نمیتونه خواب باشی. حال دیگه امروز یهودی از وجه جنایت اسرائیل در پوره دنیا به نام یک قوم جنایتکار و قاتل شمار میشه، لیکن این قوم از ما جان بوجھ که پروپاگانده اسرائیل رکست پیش مبره. ما برای هیچ قوم پروپاگانده نمونم. مقصدی تمام از این ویدیو از ما کست برای از ما دیگه اقوام صرف این می قصد که مو از غلطی از نا یاد میگری، از خوبی از نام کست یاد میگری. برای از ما کست ما اگر از هندو باشه ما از یاد طرف تو کنام یاد میگرم، اگر یهودی باشه، اگر عیسائی باشه، اگر یگو جنگلی قوم باشه، یگو قومی که تا هنوز رکست منی جنگلای امازون کست زندگی نه، یگو قومی که مثلا کست قبایلی قوم باشه، هر رنگ قوم باشه، وقتی که ما طرفی دیگه اقوام تو منم، ما صرف اینی نگاه ما دارم که ما از یگو چیز یاد گرفته میتونم یا نمیتونم. آیا منی انمزی قوم یگو گبسته که آیا ما از غلطی امزی ما عبرت حاصل میتونم که مطلب ما در آینده یگو امی غلطیار ما ریپیٹ نکنم. آیا ما از این قوم یگو خوبیا داره اگر ما امیر یاد بگیرم امی ما برم قومای خود بگیرم، شاید اگر 100 دن خوبیش گفت یک دو دنش کسته شاید مو قوما خوشی باید بچسبه، شاید چیزش کسته. تمامی مقصدی امی که ما اقوام را ذکر شرمونم، ما نه خلاف یگو قوم استم، بار مگم نه خلاف یگو قوم استم، نه ما کسته طرفدار یگو قوم استم. تمام مرکزی فوکس از ما برای قوم از خود مزمسته و ما از دیگه اقوام صرف برای یاد گرفتم و این سنت الهی است. ما گفتم که ما مذهبی انسان نیستم، ما خلاف مذهب نیستم، ما خود ما یک انسان اسپریچوال هستم، لیکن ما خود از ما کس رجحان مذهبی دارم از لحاظ لیکن ما گو فالو نمونم، چمکورکی و فالو نمونم، ما مطابق ذهن از خود مطابق فهم از خود ما فالو ما کس را فالو نمونم. ما از لحاظ عقیدتی ما فالوور کس نیستم، از لحاظ ما مطابق ذهن از خود ما میخوام مطالعه ما وسیع چیزی خرمونم، کوشش خمونم، تلاش خمونم، لیکن مقصد از ما لیکن اگر از نگاه اسلامی امی که مطلب توی گوگ دیگه اقوام را که تو توغمانی که تو از خوبیای زو یاد میگیری و از خرابیای زو از غلطیای از نه تو پند میگیری، نصیحت میگیری، این سنت الهی است. سنت الهی از نهای اسلامی کست ما شما رو حال شما منی قرآن کسته یک بلوک واقعی اقوام پاست کسته، اقوام گذشته میگرین که اونا کسته موگه ام دینوانی عبرت ام شمار دینوانی نصیحت کسته موگه. ای کسته سنت الهی است. اگر ایگه بغلده که مطلب تو اگو قوم را کسته تو گبشر موگی یگو قوم را تو مثال چه میدی و تو د بنیاد مثال از قوم تو قوم خورمگی کیار تو خنمزی قوم کسته این یاد بگیرین از غلطیاش هم چیزشم. پس اگر این کاری از ما کسته غلط است باید کسته مو اعتراض باید نعوذ بالله کسته مو باید برای قرآن اعتراض بگیرید دیگه، مو برای آورده پیامبری که قرآن آورده بلی زوم اعتراض بگیرید، چرا که اون کسته او اقوام را ذکر شرکده که او اقوام کسته یک بلوک شما شاید خوش نه امی که اینا درو گوی قوم یهود قوم اسرائیل که درو گپش میزنه امی خود ذکر شد بلی قرآن بار بار آمده، از حضرت موسی گرفته، از هارون کسته تو گرفته، از حضرت داوود گرفته، از حضرت سلیمان گرفته، امی پیغمبرای از کیه؟
حضرت یوسف گرفتن، امنا پیغمبرای از کیه؟ امی ذکرها از نخ بار شده، درباره مصر شده، درباره سوریه کست ذکر شده، تمام می اقوام که در می جای کست بودن آباد بودن اقوام اونار بار ذکرهایش کست شده. پس آیا وقتی که یک چیز که سنت الهیه اور تو قبول داری، اور تو میخوانی، تو میگی ثواب داره، یک آدم که تو از مدرن ورلد تو برای تو روی که تو درو پیچیم میگن، تو درو مثالش میدم گیار تو اینی مردم این طرح منزیه نید یاد بگیری. ما تو برای سبق برای چیزا کست برای پند نصیحت که میرم شما کست اور مر چیز میگن. مر منیزی میگه دویمی قوما از مدخاو خرگوش است. امروز یهودی از وجه جنایت اسرائیل در پور دنیا ده قوم جنایتکار و قاتل شمار میشه، لیکن قوما از مو جان بوجھ که پروپاگانده اسرائیل را پیش مبره. در نظر از ما یک دیونه پیش که جان بوجھ که پروپاگانده اسرائیل پیش مبره، یک تهمت دیگه، یک تهمت دیگه در پای انسان تو کست میزنی. خب به هر حال فرق نمونه، برای از ما کست فرق نمونه، از نه قد از ما کست ازی کم میشه، نه وزن از ما ازی کم میشه، نه وزن ازی زیاد میشه. خب نه کست بلی صحت از مو کست ازی گباه کست چیزا میشه، لیکن ما صرف ایک بار ما از خاطر ازی مگم نه که متا ما کریتیسیزم شده باشه، ما از خاطر ازی که یک ذهنیت است، یک نیریتیو است که باز قوما از مو کست داره. و ما چند روز پیش کست یک ویدیو کستن دوباره ازی جور کردم. وقتی که تو یک انسان که مطابق کلچر از خود تو، فرهنگ از خود تو، داشته های از خود تو که ازیاد تو که موره دیگه مردمه کسته آسانی دماغ است تو کالونایز نه، منی ذهن است تو، منی دماغ است تو کسته میشنه، تو حساسیت است تو همدردی است تو، سوچ و فکر است تو، در جایزی که تو دوباره قوم سوچ کنی، تو دوباره دیگه اقوام کسته میشته سوچ نی، همدردی تو، سوچ تو، فکر تو، قد دیگه اقوام الان که او قوم است تو نه همدردی خواسته نه ذره دستور داره و نه اهمیت داری تو برای ایسنا کسته. به هر حال باز قوما کسته پیش مورا مگه اسرائیلی حکومت کسته 150 میلیون دلار سالانه برای سوشل میڈیا مصرف منه و او هر کس که د فیور اسرائیل کدام ویدیو جوړ کنه $7,000 انعام داده میشه. مرا خو تباله گو کس یک سنت نه داده، مرا $7,000 بدم ما یک دو نارا میزنم برایش. $7,000 کټه پیسه یک دو نارا میزنم برایش، یک دو ویدیو هم کسته جوړ ما نه جلان مر بی $7,000 بدم ما برایش تم نارا میزنم. ساده گپ. مر خود کس نه داده. بعض کسا از غربت در بدر شدن، بعض کسا از غربت بدر شدن. خو اینو میگه بخشش باشه، ما اول نشکم غلط خواندم، ما دوباره ریپیت کنم. بعض کسا از غربت بدر شدن یا که پیسه زیاد د دست آوردن از تمام چیزها بالاتر است اور مابین معاشره از مو کمیونیتی ایتر آدما نیه. ما نفهمیدم مطلب چی است. بعض کسا از غربت بدر شدن یا که پیسه زیاد د دست آوردن از تمام چیزها بالاتر است اور مابین معاشره از مو کمیونیتی آدمای تنیه. شاید مطلبی گبزی است که مگه بعض آدما بریزی که مطلب از غربت بدر شدن یا مطلب پیسه بریزی بیاره مطلب او کسته تاپ پریارتیش است. برای از ما مطلب ما ساده گپ میگم، برای از ما اکانومی یا پیسه دار شدو یک طول است. برای چیز؟ برای امزی که آزرہ که انسانیت زدایش شده نه، امی که یک خودی آزرہ زندگی آزرہ برایش اهمیت نداره، لیکن زندگی دیگه اهمیت داره. مستقبلی آزرہ برایش اهمیت نداره، مستقبل دیگه برایش اهمیت داره. یکی قد آزرہ چی کار میشه برایش ایج اهمیت نداره، او که قد دیگه چی کار میشه اور کس تو خون شد جوش میره. برای نمزی کس پیسه ضرورت داره. برای از خاطر ازی که آزرہ کس انسان حساب نمیشه، یعنی منی خود چی می آزرہ یک آزرہ دیگه آزرہ کس انسان حساب نمیشه. یعنی مطلب اگر آزرہ کشته میشه، زخمی میشه، قچی هر رنگ ظلم میشه، برایش هر چقدر چیزا میشه و برای آزرہ اهمیت نداره. یک افسوس منن خدا بیا مرد بخش و افسوس شد ازیاد چی موره. لیکن اگر دیگه قوما قچی قوزو قومایی که اینا همدردی داره، نه که مطلب مذهبی گو کنکشن ندارن، نه مذهبی کنکشن دارن، نه قومی کنکشن دارن، نه زبانی کنکشن دارن، نه فرهنگی کنکشن دارن، او نام انسانیت میده. این بسیار کټه غلط بیانی ہے. بعض مردمان میگه او یاری تر کارام شی کسته شمو کم از کم انسانیت والا کسته په شما جذباتش انسانیت والا اگر شما گپ میزنین. امیم روز د سودان منی یک روز بون شما کسته توخ کن، منی یک روز 20,000 نفر کسته کشته شده. این طرف هم مسلمان، این طرف هم مسلمان. منی
از او خود 2 سال 80,000 نفر کشته شدن. اینجا منی 1 روز 2 روز کسته 20,000 نفر کشته شده. شاید از 80,000 نفر زیاد کشته شده. و خب مثلا ما چند روز پیش ما شمار 1 روز در فیگرش میدم. شمار ویدیوهاش کسته پیش چیم خو میگن فول پوینت بلانک مردم کسته. وشم سیاه وشم سیاه وشم مسلمان وشم مسلمان. یک دیگه خور کسته چطور میزنن؟ اگر مطلب تو دگه چیزر میزنی خو جنگ اوکراین روس کسته 2 سال چل داره. از طرف چند لک انسانی طرف کشته، چند لک انسان طرف کشته. اینج خو یک دانه شهر کشته، اون یک دانه شهر تباشته، اون خو آفتش دانه شاید دادن شهر کسته توتالی فول ختم شده. چرا کس گپشی نمیزنه؟ چرا کسی اعتراض نمونه؟ اعتراض کردین یا گو از پشت جلوس بدر کردین یا گو نعره زدین یا گو چیز کردین. به هر حال باز یک مطلب یک کامنت ایزی قوما کسته، باز یک کامنت دیگه هم کسته زیرم زی ویدیو کسته قوما داده. مگه قومای گل دور نه نزدیک از تمام زیاد اختلاف در خلاف یهودی از خود امریکا بال شده. خود تو باز منی زو بریکت کسته مگه خود تو دمزو ملک زندگی منی لیکن نوٹ نکده اور نسل آینده امریکا بیخکنی جویش لابیر مونه. تمام دنیا اخلاقی پست نیه که تمام فوکس شی بله اقتصاد بشه و انسانیت را بالکل فراموش کنه. هر روز جرنالیست داخل غزه شد اسرائیل و اسرائیلی و منافقین که مسئله را کوشش مونه دیگر رنگ بیده از شرم سر بال نمیتنه. خب ما از قوما کسته پرسانون خو اینال ما کسته شما کامنتریش خواندین اینال ما کسته جواب از قوما کسته میدم. ما مثلا میخوام صرف 2 پوینت بگم. خب مطلب ما از ستامبری خدا خبر چند تا دسامبر کسته تا دسامبری 12-13 کسته که این دغول 3 ماه ما کسته یک سینگل ویدیو هم کسته جور نکردم. یک دنم مثلا ما توتال خاموش بودم از خاطر ازی که ما از خاطر پشت خاندو از خود رفتم. ما فوکس بل استادی از خود کردم دیگه. مر تایم ملاو نمیشد که ما ویدیو جور کنم. من نمیخواستم دیسترکت شدم فوکس کسته. خب منی از این 3 ماه یک بلوگ واقع شد، بسیار زیاد واقع شده. شما مر بگین منی انمزی 3 ماه یا گویم زینا منی 3 ماه امینا که امینا درو اعتراض نکی تر بلیزما که استما یک ویدیو خالی یک مثال دادم که گفتم شما زیاد بگیرین. امینا منی 3 ماه چیکار کردن؟ چی قضیه احتجاج کردن؟ چی قضیه مدد کردن؟ کو رفتن یا گو کار کردن؟ خطوش منی از 3 ماه اینا چوب خب بگم. حالا ما یک ویدیو مادم موضوع از ما آزرہ مسئله آزرہ است. ما صرف یک مثال از یک قوم دیگه آوردم کمپریزن کردم. گاه کسته قوما بالش دور کسته از خاطر چیز که ما مطابق ایجنڈے از نکسته نمورم. ایجنڈے از ما کسته قوم از مسته. ما ایجنڈے دیگه مردمار کسته پیش نمورم. صرف هم خاطر ازو کسته این قوما کسته درو بلیز ما کسته دودن بختان که ما شمار پیش گفتم بلیز ما کسته دودن بختان زده. خب این خو مطلب شد یک گپ که مطلب اگر ما که نبودم خو 3 ماه که ما دغول نبودم خو شما کجا بودین؟ ما که علم که ما خلاف گو قوم نگم نزدم. ما خلاف هیچ قوم نیستم. هر قومی که در قوم از ما ضرر برسنه ما مگم. ما از خاطر از نمیگم خلاف از قوم گبده. نه الفرم سلمان نام اوغور کلو میگم از خاطر از که اوغو توان ولی ازر کلو میرسن. ما خلاف اوغو نیستم. ما اوغو هم سایه ازر است. مو نمیتونی جداش نی. مستقبل ازر قد مستقبل اوغو کسته وابسته، مستقبل ازر قد مستقبل بلوچ وابسته، مستقبل ازر قد مستقبل ایرانیا وابسته، مستقبل ازر قد مستقبل پاکستان وابسته است. هر شخص که اقوام همسایه ازر است مستقبل ازر قد وابسته است. ما برای تمامی از نکسته نیک تمنای درون اردو کی مومگی ما میگم تمام از نکسته خوشبخت شونه. لیکن ما میگم چمو یار جانی از موری لکن دیگه همسایه خوب باشین دیگه. لازمی نیست که تو همسایه بودی بس توی کرتا ولی خانه قبضه کنی، بس توی کرتا مستقبل مرکز تا فیصلهش تو کنی. ما میگم نه، ما حقی خانه از خود ما باید داشته باشم، حقی فیصله مستقبل از خود ما باید داشته باشم. ما مطابق مذهب از خود خو، مطابق عقیده از خود خو، مطابق میراث از خود خو، مطابق فرهنگ از خود خو، د خانه از خود خو حق دارم که ما زندگی کنم، آزاد زندگی کنم و مستقبل از خود رشتور مبرم خود د دست از ما باشه، اختیارش د دست ما باشه. مرزرد نشته که ما از گو کس دیگه اجازه بگیرم، گو کس دیگه ما اجازه بگیرم که ما نفس بکشم یا نکشم، یا ما چطور زندگی کنم، چطور نان بخورم، چطور تاشم، چطور بالشم، چیز بگم، چیز نگم، مستقبل ما چطور شنه، چیز نشنه، نامی ملک ما چیز باشه، کدام مذهب اختیار کنم، کدام عقیده داشته باشم. ایشی تو به عنوان یک انسانی آزاد ما چیزار که برای خود خویی حق قائل هستم. ما متر برای هر انسان دیگه می حق قائل هستم. ما
وقتی که ما حق دیگر رو میخورم، دیگه حق نداره که حق از من بخوره. یعنی قصاده گبسته ما قد گو قوم دیگه کس دشمنی نداره. خب یک گپ بس خب اینال ما مطلب 3 ماه کسته گم بده اینا کسته حالی که ما پیداشت مطلب یم دیر نمیچل ما برای 1 ماه استم، 1 ماه بعد ما واپس 3-4 ماه وری کسته چوب میشنم بس از بعد کسته واپس کسته ما شروع میشه. خب ایخ مطلب شد یک گپ. دوم گپی است که منی امیم روز که این قوما کسته درو کامنٹ نه امیم روز کسته نیوز است در منی سری بارڈر ایران کسته مطلب مردما منی بارڈر ایران و هرات کسته دنام اسلام قلعه ما نرفتم لیکن ویدیوش فوتوهاش وش کدوم بله گوگل میپ تو کدوم میریش کسته مطلب کم چوم یک اندازه دارم از طرف اسلام قلعه کسته نه طرف بارڈر ایران که مرفتن از خاطر برف و یخی کسته 30 نفر کسته مرده. 30 نفر تو خود اندازه ده. امیم روز را کسته ما درو تر نیوز امیم روز را ما تر در گپشن امی قوما که دروزن جان 30 نفر بریز نه کسته اهمیت نداره. بریز ما کسته اهمیت داره. او 30 نفر از خاطر چیز درو ایران مره، از خاطر اقتصاد. امی که قوما از ما میگه یار مو کسته انسانیت اول نه کسته ټاپ پریورټیز از موسته، مو کسته اقتصاد ټاپ پریورټیز از منی استه. خب اگر اقتصاد ټاپ پریورټی نیسته اونو جان 30 نفر اقتصاد اگر خوب مبود اونا د خانه خو جای می داشت، کار می داشت، روزگار می داشت، او لازمی نبود که مطلب کسته دزی یخی اونا کسته بوره پایلوچ و اونا کسته چیکارش نه که دمشی از یخی بمره. 30 نفر در نظر نمایه اونو اقتصاده، اونو نتیجه اقتصاد است. و پارسال مثال گرمیار ما درونگم در گرمیا و یک استاد که مطلب در جاغوری کسا معلم بوده، استاد بوده، تیچر بوده، قد خانواده که مطلب اینطور که مهاجرت مکده مطلب ماده طرف بلوستان شو مطلب شم خبر استین که ماده مطلب می دمنی علاقه مطلب یالی شاید د علاقه اختر منگل گنا که دایری ازنا که رسیده مطلب اینا که مادن او که نرسدن منی از دشتا کسته اینا کست از تشنگی مردن. خودشم خبرند که مطلب اول بله سوشل میڈیا کسته ویدیوهای شماد که خو اینچ کسته چند لاش پیدا شده از آن خوی لاشا کسته از آزرہ است بس مردوا خیال میکرد که اینار کسته اقوا که دا گو کس زده بس بعد گفت نه ای که نا کسته از گولی مولی نلگیده اینار گو کس نکشته اینا کسته از تشنگی مرده. تو خود اندازه دی نه صرف خود از معلم کسته اولاتایش یا اولاتای ریزه کسته اونج منیش کسته. یعنی برای چیز اگر اقتصاد چی سی باشه کس مترمونه که اولاتای خوره خاطوی اولاتای خوره کس بال کند دمونه یک دشتی که نه آو نه چیز است تو کس پیدل بال شنو که مازی ملک کس د دیگه ملک بس د دیگه ملک کس ما بورم بس اونش کس تو خود تو تشنگی تلف شنی اولاتای تو تشنگی تلف شنه. امی چیز است، امی اقتصاد است یعنی است. امی خود آزرگو امی قومای مو که میال خود چیزی د استرالیا است. خودون چه خبر است که چه قز نفرا کسته 10 سال 12 سال کسته دمنه اندونیشیا کسته انتظار از بعد کسته یا که یک بلوکش منی کشتی یک بلوک کشتی کسته رفت غرق شد. در نظر است مو اقتصاد بود یا نبود. صدھا جوان آزرہ کسته منی سمندر کسته غرق شدن از خاطر امو اقتصاد است یعنی امی کس که صدھا بچه آزرہ کسته از منی بارڈر کسته دم ایران و ترکی کسته منی کوواش کسته از یخی مردن امو اقتصاد است یعنی است. امینا اهمیت اقتصاد است یعنی است. خود امینا کسته ما یک گپ دیگه کسته مگم حال مطلب کم مطلب ای از چیزا کسته برو بدر شد دیگه یالی کسته قوما کسته شما تمامیشم خبر است. یعنی ما مطلب اگر بگم شاید نه خیال نکرد تو خلاف مذهب است، ما خلاف گم مذهب نیستم لیکن همدردی از قوما کسته چرکی قد ایران است، ما خلاف مردم ایران نیستم. ایران کسته بسیار تاریخی ملک است، بریز ما کسته بسیار عزیز است. ما گوشت نم ایرانیار کسته ما از نه استفاده نم از اهل فکر شکسته و متر گفتم مو یک همسایه است بریز ما مستقبل از ما کسته قد مستقبل از نه وابسته است. لیکن شما خبر هستن که اقتصاد چی ای تیم کسته اون قدر رسیده که $1 کسته برابر 1,400 تومان است. یعنی از 1 لک کده زیاد بال کراس کده تو خود اندازه دی 1,400,000 تومان $1 تو خود اندازه دی.
و اقتصاد مردم در زوی استیج رسیده که امروز دخترای ایرانی در منی دبی کسته مردم برای ازی که کم درهم کمایی کنه، کم دلار کمایی کنه درو جسم فروشین و از خاطر دلار کسته امو جایی که مردم در نجف و کربلا موره دخترای ایرانی کسته در اون چی کسته موره مال خودون چون بر توخ کن. مطلب یک چیز نیست که ما از چیز مطلب یک زمان دخترای روسی یوکرینین کسته اونا در منی عربی ملکا مطلب منی خلیج کسته سپلای میشد یا کسته ایرانی این کمپیتیشن در مور خود تو خود اندازه دی آل خو مطلب منی یورپ خو علی دیگه بدیه اور خو مطلب شما ویدیو و فوتوایش هم مشکدن که کرتا بزنس ران منن خاص طور پر منی جرمنی دیگه ما بدای ای گوار نسنم لیکن تو خود تو کو یک جامعه انقلاب اسلامی ماده یک سال نه 40 سال مشه دو جنریشن درو سیم نه جنریشن شکست درو ما و اونا مگه انقلاب مو ته انقلاب مهدیه یعنی مطلب تو موی که معاشره جور نه که او کسته مدل جور میشه که د بنیاد نوزو کسته مو پوره دنیا باید مطابق از مو زندگی کن او اقتصاد چې د زو لیول رسیده که دختروی که یک زمان مدل حجاب مردما چې زم کد دیگه مو گفت نه مطلب مو چیزش که مو گفت ای چیزا کسته از تو بی فاطمه این گونه خطاب است ارزنده ترین زینت زن حجاب است امیتر خونا مطلب می گبش درو میزد دیال حجاب الکو آل کسته درو جسم فروشی مورد د مراکز مقدس تشیع و امیتر کسته د عربی ملکا کسته د منی خلیج کسته حال منی یورپین ملکا ولیده که بست دیگه این مسئله چیست؟ مسئله اقتصاد دیگه. اگر اونا اقتصاد چی خوب باشه آل تو میگه دخترو قدر عزت نفس نداره که مطلب بوره جسم خور کسته سودا کنه خو اقتصاد چی قدر زو لیول رسیدن زو چیزا کسته رسیدن که اونا کسته مجبور میشه د جسم فروشی دیگه چرا که منی خود ایران کرش قصدو که کماینی پیسه درو گراوٹ انفلیشن او قصد درو زیاد است که اگر فر مثال تو پارسال یک تنخواهی که اومده حساب کنو که خوب خوراک خورده میتونست این سال کسته تو سایز خوراک تو باید تو مجبور کٹائی کنی دیگه سال دیگه هم ریزه کن دیگه سال ریزه کن دیگه هم ریزه کنی خون شما ویدیوش تو اون چیزش تو بخشش باشه دوستا کسته ای گاسپینگ شد ای کسته تقریر شد ای ما از این ویدیو کسته خوش ندارم جور کنم لیکن ما خالی میخواستم که یک نیریتیو ای زیاده نیریتیوی که منی قوما است ما مجبورم برای کانتر کدویزو کسته بگم برای زو کسته ما پوزیشن خوازی کن ما نه خلاف یک بار دیگه بگم سمریش نه خلاف گو قوم استم نه طرفدار قوم استم چرا که منی اقوام دوستی و دشمنیاش کسته همیشگی نیست دوستی و چیزی قوما کسته مثل دوستی افراد نیه ای کسته اقوام کسته د بنیاد مفادات کسته میچله قدیگ دیگه کسته د بنیادی مذاهب نمیچله د بنیادی زبان نمیچله شما وشن هم زبان ملکا هم مذهب ملکا یک دیگه خور د کشتوه مشتمانه یوکراین و روس لیگه یک قومه یک تاریخ داره یک چیز دارن د کشتوه نیگه لیکن شما میگن که طفل دو مختلف قوم قد دو مختلف مذاهب قد دو مختلف کلچر دو مختلف چیزا کسته وقتی که اقتصاد چیزا میشه اونا قدیگ دیگه هست بس یک قوم است امروز دوستن صبح کسته خلاف یک دیگه هستن چیز است که بنیادی اقوام دوستیش کسته بله مفادات است امزی خاطر ما وقتی که مثال اقوام رو میدوم نه ما خلاف کس پروپاگاندا ونم نه د خلاف کس مگم نه د حمایت کس مگم و چای که ایران باشه چای که امریکا باشه چای که روس باشه چای که یوکراین باشه چای که عربی ملکا باشه چای که چین باشه هر ملک باشه بریز مو کسته تمام اقوام کسته برابر صرف د بنیاد مفاد است افراد ولی دیگه بست دیگه یکی دوستی و اندوالی و چیزایی منی افراد است افراد فرق نقد اقوام تو نمیتونی دنیا را کست از نیازی افراد کست تو توخ کنی مطلب ما قد فلانی دوست استم بعضی هم که او یار ما کست بهترین دوستایم کست اوغانا است آهان صحیح است تو دینوانی فرق ما خود ما کست استاد ما بودن هم کلاسی هایم بودن دوستایم بودن امیالیم هستن لیکن مطلب یه زو است که نیه که مطلب شاید دلایز نام بچه نمای گلوگ ویدیو کست جور می گلوگ نه شاید از من ناراضم شن لیکن یک گلوگ شو کست سرش خلاص میشه مو فهمم یاری دوستی از مو لیده لیکن اینکه تو درو گپ مزنی گبی اقوام دیگه تاریخ رو تو میتاو نمیتنی باید که مطلب حق و حقوق قوم درو زایم شو تو ایگنور خو نمیتنی ور خو تو باید دوباره زو کست بوگی
و باید تو کس مورد باش کس بریزو پریپیر کنی دیگه، از هانچر صحیح کنی. تو اگر او تیم مطلب تو د بنیادی شخصی فیلینگ از خود د بنیادی شخصی مفادات از خود اگر تو قوم خود تو گمراه کنی، خب مطلب چی است که تو درو چیکار تو خیانت نیاز یک لحظه. بس خب به هر حال تقریر کافی شد دوستا، بخشش باشه. شما اگر گو سوال دارین، اگو اعتراض دارین، بعضا میمی که ما جواب دادم در نظر از شما اگر ما ایلاجیکل گپ زدم، ما کس غلط گپ زدم یا فر مثال کس گبایز ما صحیح نیست، ما میخوایم گبای شما رو کس بشنو، ما میخوایم که خیال شما رو، اپینین شما رو، اعتراض شما رو، تنقید شما رو، اصلاح شما رو بشنو. ماش میخوایم شما یاد بگیرم. تشکر دوستا کسته، بخشش باشه. ای ویدیوش کسته شما گو یا چیز یاد نمیگیرن دیگه، مطلب گو گاسیپینگ دیگه. بخشش باشه، یک دونه ویدیوی گاسیپینگ هم کسته ما جور کردم. تشکر دوستا.